قبل از هر چیزی باید بریم سراغ بررسی کردن اون مطالبی که توی این درس نیاز داریم. خب توی این بخش میخوام خیلی سریع چند مورد شغلایی که توی این درس برامون نیاز هستن رو بگم و بعدش بریم سراغ مطالب گرامری این بحث. اولین شغلی که میخوایم با هم بخونیم sales person هست، میشه فروشنده. actor میشه بازیگر مرد. actress بازیگر زن. flight attendant میشه خدمه پرواز و nurse میشه پرستار. construction worker میشه کارگر ساختمانی. chef میشه آشپز و receptionist میشه مسئول پذیرش و منیجر میشه مدیر. خب من دوست داشتم اینجا کلی مطلب، کلی در واقع اسم شغل بهتون بگم، ولی بحث اینجا نیست. به خاطر همین توی کپشن میتونید 100 تا شغل رایج رو قشنگ به صورت لیست شده به همراه ترجمه شون ببینید. اگه توی تلفظش مشکل داشتید خب توی گوگل بزنید تلفظش رو چک بکنید، یا اگه یک دیکشنری دارید از یه دیکشنری اون رو تلفظش رو چک بکنید. پس یادتون نره کپشن رو برای این 100 تا شغل حتما چک بکنید. خب الان بریم بحث گرامریش رو ببینیم. چجوری در مورد مشاغل صحبت بکنیم. قراره با هم 4 تا یا 5 تا قدم طی بکنیم. اول پرسیدن شغل. چجوری شغل یه نفر رو بپرسیم؟ سوال درستش به این صورت هست: What do you do? What do you do? What do you do? خب این حالت خطابه هست، از شما میپرسم what do you do. میخوام از شما در مورد افراد دیگه ای بپرسم، میگم What does he do? اون آقا چی کار میکنه. What does she do? اون خانوم چی کار میکنه، یعنی شغلش چیه. What do you do? تو چی کار میکنی. What does he do? What does she do? یعنی اون خانوم، اون آقا چی کار میکنه. What do they do? اونا چی کار میکنن. یه چند نفری هستن. What do they do? خب بعد What do we do? ما چی کار میکنیم. خب ببینید با ضمایر مختلفی که به دردتون قراره بخوره براتون اینا رو نوشتم اینجا. اما خب همیشه هم اینجوری نیست که ضمیر باشه، گاهن اسمه. مثل چی؟ What does your father do? What does your father do? پدرت چی کار میکنه. What does Ali do? علی چی کار میکنه. ببینید what میاد، do و does فعل کمکی میاد، اون شخص یا ضمیر میاد و بعدش فعل اصلی do به معنی انجام دادن. و یا مثل این What does your sister do? خب دقت بکنید، دوباره تکرار میکنم. اول فعل کمکی میاد do does، حالا به نسبت شخص میاد دیگه، با you do میاد، با سوم شخص ها مثل he و she و it does میاد و با جمع ها مثل they و we هم do میاد. خب بعد از اون یک شخصی میاد و بعد از اون فعل do به معنی انجام دادن میاد. خب پس یه بار دیگه نگاه بکنید. What do you do? What does she do? What does he do? What do they do? What do we do? What does your father do? What does Ali do? What does your sister do? توی اسلاید بعدی بیایید با هم ببینیم چجوری اینا رو میتونیم جواب بدیم. مثلا پرسیدن What do you do? میگیم I'm a salesperson. I am a salesperson. میگیم What does he do? He is a nurse. پس جواب رو اینجوری میگیم I am, you are, we are, they are, he is, she is. اینجا دقت بکنید که هر ضمیر با چه فعل to be میاد و بخش دومی که باید دقت بکنید این هست که وقتی مفرد هست، یعنی I am هست، a teacher, you are a teacher، ولی we و they اون اسم شغله باید جمع بشه. We are teachers، یعنی ما شغلمون معلم بودنه. خب بریم بخش بعدی. میخوایم در مورد پرسیدن مکان شغل بخونیم. Where do you work? Where برای مکان. Where do you work? کجا کار میکنی؟ در جواب میگیم I work in a restaurant. I workش درسته همیشه. اون حرف اضافه این میتونه به نسبت اون مکانه تغییر بکنه. خب باز ببینیم با ضمایر دیگه چجوری میاد. Where do they work? They work in a restaurant. Where do we work? We work in a restaurant. Where does he work? بازم با he does. Where does he work? He works in a restaurant. Where does she work? She works in a restaurant. باز تأکید میکنم، تکرار میکنم. ببینید اول where do you, where do they، یعنی اول WH question where میاد، بعد فعل کمکی میاد و بعد شخصش میاد و در جواب هم با فعل work جواب میدیم. I work
کار میکنم. They work, we work, he works and she works. بازم دقت بکنید تو بحث حال ساده گفتم که he و she و it البته چون سوم شخص مفرد هستن در این زمان اسم میگیرن، اسم سوم شخص میگیرن. بحث بعدی پرسیدن کیفیت شغل هست. یعنی چی کیفیت شغل؟ یعنی میخوایم بگیم که خب شغلش سخته، راحته یا نمیدونم استرسا هست، چجوریه؟ میگیم what is your job like? What is your job like? What is your job like? شغل چجوریه؟ چه شکلیه؟ طرف میگه it is difficult. It is difficult. حالا با ضمایر دیگه ببینیم what is their job like؟ شغل اونا چجوریه؟ It is easy. میگیم راحته. یعنی اون صفته میتونه تغییر بکنه دیگه. What is our job like? It is time consuming. Time consuming یعنی وقتگیره. شغل ما چجوریه؟ شغل ما وقتگیره. What is his job like? شغل اون آقا چجوریه؟ It is boring. خسته کننده است. What is her job like? شغل اون خانوم چجوریه؟ It is stressful. یعنی استرس‌زا هست. دوباره دقت بکنید این یه چیز ثابتیه همیشه. What is یه چیزی like. What is یه چیزی like. اصلا یعنی چه شکلیه، چه جوریه. هر چیزی رو میتونید بپرسید. شما بیا بگو مثلا what is your brother like. برادرت چه شکلیه. What is your city like. شهرت چه شکلیه. What is your car like. ماشینت چه شکلیه. اینجا میگیم what is your job like. شغلت چه شکلیه که نه حالا چه جوریه. خب در جواب میگه it is difficult. چون به شغل اشاره میکنیم و یه دونه هست میگه حالا it is یه صفتی میذاره. It is difficult, it is easy, it is time consuming, it is boring, it is stressful. خب بریم بخش آخر و ببینیم که چطوری میتونیم نظر خود فرد رو بپرسیم. یعنی میگیم خب حالا مثلا گفتی شغلت سخته، تو نظرت چیه؟ دوستش داری؟ دوستش نداری؟ How do you like your job? اینم یه ساختار ثابت دیگه است. الان بهتون میگم منظورم چیه. How do you like your job? نظرت در مورد شغلت چیه؟ How do you like your job? میگه I love my job. جوابش میتونه متفاوت باشه. میگه شغلمو دوست دارم. How do they like their job? اونا شغلشون رو چجوری دوست دارن؟ دوست دارن یا نه؟ میگه they hate their job. متنفرن their job. How do we like our job? حالا مثلا ساختارن نوشتم. این مفهوم نداره که چجوری شغلمون رو، چقدر شغلمون رو دوست داریم. مفهوم نمیده. حالا we like our job یعنی شغلمون رو دوست داریم. How does he like his job? نظرش در مورد شغلش چیه؟ شغلش رو دوست داره یا نه؟ میگه he doesn't like his job. شغلش رو دوست نداره. How does she like her job? نظرش در مورد شغل خودش چیه اون خانم؟ میگیم she loves it so much. She loves it so much. خیلی دوستش داره. الان گفتم یه چیز ثابتی هست. ببینید how do یا حالا how فعل کمکی به اضافه یه چیزی. How do you like your job یا how do they like their job. هر چیزی how do اینجوری یه ساختار ثابتیه. وقتی میخوایم بگیم نظر طرف در مورد فلان چیز چیه یا نظر تو در مورد فلان چیز چیه. من آوردم یه کاسه سوپ به شما دادم و میگم شما داری سوپ رو میخوری و میگم how do you like the soup. How do you like the soup. یعنی نظرت در مورد سوپ چیه؟ دوستش داری؟ دوستش نداری؟ این ساختاری که دوتایی که ثابت گفتم همیشه یادتون بمونه. یعنی مختص مشاغل نیستن. تو درسای بعدی هم خواهم گفت. خب در جوابم حالا میتونه متفاوت باشه دیگه. I love my job, they hate it. حالا این جواب میتونه به نسبت اون نظر طرف متفاوت بشه. الان بریم با هم تمرینش بکنیم. خب این خانم رو میبینیم که اسمش مشخصه، شغلش هم مشخصه دیگه. احتمالاً مثلا منشیه یا تحویل داره و شغلش هم احتمالاً استرس‌زا هست. میبینیم حالا میخوایم سوالا رو جواب بدیم. What is her name? اینو تو درسای اول خوندیم. Her name is Jody. What does she do? She's a receptionist. Where does she work? کجا کار میکنه؟ خب قطعا توی دفتری کار میکنه. She works in an office. She works in an office. توی یک دفتری کار میکنه. What is her job like? خب میبینیم دیگه استرس‌زا هست. It is stressful. و نظرش چیه؟ حالا اینو ما از خودمون میگیم دیگه. How does she like it? ما مثلا میگیم که she doesn't like it. خب نمیدونم شاید دوستش داره. بریم بعدی. یه آقای دیگه داریم اینجا که میبینیم داره لبخند میزنه، تو مدرسه است و تدریس میکنه قطعا. میگه what is his name? His name is Jeff. What does he do? مشخصه. He's a teacher. Where does he work? کجا کار میکنه? Where does he work? He works in a school.
و what is his job like مشخصه دیگه teaching. It is difficult واقعا شغل سختیه. و how does he like it? He loves it. از لبخندش مشخصه که دوست داره. بریم سراغ listening ها.